Hi, how are you? سلام، حالتون چطوره؟ Today we talk about different words with same pronunciation. Different words. امروز ما در مورد کلمات مختلف صحبت می‌کنیم. Different words. کلمات مختلف with same pronunciation. Same یعنی شبیه. Pronunciation یعنی تلفظ. With same pronunciation. با تلفظ شبیه به هم. پس کلمات متفاوتن ولی تلفظشون شبیه همه. اولین کلمه right هستش. Right به معنی درست، write به معنی نوشتن. اینا فقط توی تلفظ با هم شبیه هستن، نوشتنشون و معنیشون با هم فرق میکنه. دومین کلمه per به معنی جوراب هستش، per به معنی گلابی. per. سومین کلمه see یعنی دیدن، see یعنی دریا. دوتاشون یه تلفظ دارن. کلمه بعدی meet یعنی ملاقات کردن، meet یعنی گوشت. meet. heel یعنی شفا دادن، شفاخونه. heel یعنی پاشنه. دوتاشون تلفظشون یکی هستش. میل یعنی آقا، میل یعنی ایمیل یعنی نامه زدن. میل. استیل یعنی فولاد، استیل یعنی دزد. استیل دوتاشون یه تلفظ دارن. و آخرین کلمه وی یعنی راه، وی یعنی ترازو. دوتاشون مثل هم تلفظ میشن. وی. خب اینا چند تا کلمه بود که من بهتون گفتم. اگه شما هم کلمه میشناسید زیر همین پست بر من کامنت کنید.